سلام، امیدوارم که حالتون عالی باشه و از رفتن و زندگی لذت ببرید. با یک ویدیو دیگه از مجموعه کنون بازی های ایتالیایی در خدمت شما هستیم. ویدیو 7 هستش و توی این ویدیو میخواییم یکی دیگه از بازی های بسیار زیبای گری کاسپاروف، قهرمان اسبق جهان رو برای شما بچینیم. اگه ویدیوهای قبلی رو ندیدین، لینکش این بالا هست، برین هر 6 ویدیو قبلی رو ببینین که با شروع بازی ایتالیایی و کم و کیف این شروع بازی خیلی خوب آشنا بشین. خب من این ویدیو رو بازم توی سایت لیچس برای شما ضبط میکنن و کسایی که دوست دارن که وارد این استادی بشن که بازی ها رو ببینن، بتونن عقب جلو کنن، تدارکات رو ببینن، زیر این ویدیو نفری 3 کامنت میذارین و من ادتون میکنم به این استادی. ببینین الان 6 ممبر داره من توی ویدیوهای قبلی، این 5 برام کامنت گذاشتن، نفری 3 کامنت گذاشته بودم و من به این ویدیو، به این استادی ادشون کردم. شما هم اگه میخواین که این رو داشته باشین، من این رو تکمیل میکنم، همه بازیهایی که توی ویدیوها چیدم رو اینجا میذارم، شما میتونین داشته باشین که بعداً یه تدارک خیلی خوبی توی ایتالیایی داشته باشین با سفید و با سیاه. یه سوالی هم که بعضی از دوستان میپرسن، میگن ما ایتالیایی رو بازی نمیکنیم، اینا رو میخوایم چیکار؟ ببین بعضی شروع بازی‌ها رو شما باید در هر صورت بلد باشین، بعضی بازی‌ها رو باید در هر صورت ببینین. اینکه ایتالیایی الان بازی نمیکنین، شاید بعداً بازی کردین. خیلی بازیکن در لول‌های پایین فقط یه شروع بازی رو بازی میکنن، ولی وقتی میرن لول بالاتر می‌بینی باید چند تا شروع بازی بازی کنیم. پس همین الان یه اطلاعات خیلی کمی راجع به ایتالیایی کسب کن، بعداً شاید ازش استفاده کردی. خب من چرا این بازی رو انتخاب کردم؟ بازی گری کاسپاروف توی سال 2004، یه بازی سیمولتان است. چرا این بازی رو انتخاب کردم؟ ببینید، بعضی سوال میکنن که چگونه ما شروع بازی رو مطالعه کنیم، بهترین راه مطالعه شروع بازی چیه؟ به نظر من کاری که شما میتونین بکنین اینه که یه کمیون شروع بازی لایناش رو ببینین، همون کاری که ما توی چند تا ویدیو اول کردیم، یه تئوریش رو ازش بلد باشین، از یه ویدیویی، از یه سایتی، از یه کتاب، هر جا. بعد بریم بازی‌های نمونه‌ای رو ببینین توی اون شاخه. بازی‌های نمونه‌ای توی اون شاخه چیه؟ ببینین، نریم بازی مگنس کارلسن با فابیانو کاروانا 80 حرکت بازی کردن، اینا رو اول نبینین. اول بازی‌های نمونه ای، یعنی چی؟ بازی که یه بازیکن قوی مقابل یه بازیکن ضعیف بازی کرده، یعنی یه استاد بزرگ مقابل یه آماتور، یه استاد بزرگ مقابل یه بازیکن متوسط، و اون استاد تونسته ببره. شما مثلا ایتالیایی رو دارین با سفید میخونین، بریم بازی بازیکن قوی مقابل بازیکن ضعیف‌تر رو ببین، اونجوری طرح‌ها رو یاد می‌گیرین. بازیکن‌های قوی مثلا 2 سوپر جی ام با هم دیگه بازی کنن، من شما اصلا متوجه نمی‌شیم اینا چیکار دارن می‌کنن، چجوری می‌خوای طرح‌ها رو بفهمی؟ این یه طرح تو ذهنش، اون جلوشو می‌گیره تو ذهنش، اصلا ما خبردار نمی‌شیم از این چیزا. پس کاری که باید بکنین اینه که حتما اول بازی‌های ساده‌تر رو بخونین، یا استاد در مقابل یا آماتور. خب بریم این بازی رو ببینیم، ببینیم کاسپاروف تو این بازی چجوری ایتالیایی رو بازی کرده و یه طرحی رو از ایتالیایی یاد بگیریم. خب بریم E4 E5. راجع به این تصویر صفحه هم اگه دوستش دارین نظر بدین، اگه خوشتون نمیاد یه جور دیگه، چه سپیس رو دوست دارین، لیچس رو دوست دارین، چجوری جذاب‌تر صفحه، اینو بگین. من هدفم اینه شطرنج رو جذاب‌تر بکنم براتون و فقط مطالعه صرف نباشه، لذت ببرین از شطرنج. اگه از صفحه خوشتون میاد برام کامنت بذارین، اگرم خوشتون نمیاد بازم کامنت بذارین. خب از 3-6 فیل 3-4 فیل 3-5 3-3 اینا رو خوندیم. اگه نمیدونین ویدیوهای قبلی ایتالیایی، مجموعه ایتالیایی رو کلا ببینین. از F6 گفتیم اینجا D3 وارد ژوکوپیانو ایتالیایی بسته میشیم. D6 بازم کاسپاروف مثل بازی قبلی فیلو گذاشته B3، همونطور که گفتیم این فیل رو خیلی دوست داریم، این فیل مهمیه. خب سیاه قلعه رفته، امروز خیلی قلعه نمیرن، H6 اینجا بازی میشه، A6 بازی میشه، این حرکت ها بیشتر بازی میشن، فیل G4 هم که فهمیدیم چرا خوب نیست. خب سیاه قلعه رفته، کاسپاروف هم که یه بازیکن حمله، یه فیلو گذاشته G5. این بازی هم سیمولتانه سال 2004، یعنی کاسپاروف بازم سیمولتانه بازی کرده، همونطور که توی عکس بال سر منم میبینین بازی سیمولتانه بوده. خب سیمولتانه یعنی چند، یه نفر با چندین نفر بازی میکنه. خب H6 فیل H4، من اینو پوزیشنو بازی کردم، بازی رو هم بردم ولی وضعم بد بوده توی یکی از بازی هام،
این خوبه خوبم نیست. توی سطح به نظر من تا سطح 2200 این شروع بازی برای سفید خوبه، چون واقعا سخته حل کردن این آچمزی. ولی بالاتر از اون اگه بازیکن واقعا ایتالیایی رو بلد باشه با سیا، یکم ریسک داره این فیله توی 4 باشه. فیلی 6 خوب بازی کرده سیا، خیلی آماتورگونه بازی نکرده. خب اسب به د دو، سفید اسبش گذاشته د دو، فیل بشیش حرکت خوبی نیست، این آماتاره این دیگه، این حرکت این خوب نیست. چرا این خوب نیست؟ ببینید فیل بشیش که ایده خوبه که فیلو باید عقب بکشیم، اما اجراش بده. ببینید سفید توی ایتالیای بسته، الان وقتش اینو بهتون بگم، توی ایتالیای بسته سفید طرحش اینه، دسه کرده اولش، ولی طرحش اینه در دراز مدت D4 رو بازی کنه. یعنی میخواد در نهایت آرزوی سفید بازی کردن D4. خب ببینیم چه جوری منظورم. فرض کنیم همینجوری چوب تکون بدیم، منم اسبو نمیذارم F1، چوب، حالا اینا چوب نیست واقعا، حرکت بدی نیست. نمیدونم چجوری چوب تکون بدم، مثلا حالا حرکت های خوب رو بازی میکنم، با سیاه هم یاد بگیم، مثلا فیل A7 حرکت خوبه، اینجا به جای فیل B6 باید A6 میکرد، فیل رو میذاش A7، این خوبش بود. حالا همینجوری بریم. سفید بالاخره توی این ایتالیایی میخواد D4 کنه، مثلا اینجا D4 میکنه. اگه فیلش G3 نباشه میتونه اینجا از G3 بکنه، G5 که قربانی بده، امکانش هست، چون که الان در آینده از H5 هم داره. یه بازی خودم هم اینجوری داشتم، البته اسبم توی G3 نبود، این فکر کنم بازنده است سیاه هستن دیگه. اینجا مثلا اسبم میذاره G3، حالا توی اکثر ساختار سفید فیلش توی C1ه، توی H4 نیست، اصلا میذاره G3 دیگه، تهش میخواد D4 کنه. یعنی D3 رو که اول بازی کرد، منتظر سفید که همه کاراشو بکنه بعد D4 کنه، قله بره، اسبشو بیاره F1، بره G3، E4شو دفاع کنه، فیلشو اوکی کنه، همه چی اوکی کنه بعد D4 کنه و مرکز رو باز کنه، جنگ سر مرکز رو سفید که نمیخواد همینجوری ول کنه. این طرح کلی سفید تو این شروع بازی. حالا سیاه هم ترجیحش اینه که وقتی که سفید D4 میکنه با تمپ روی فیل نیاد. مثلا من همینایی که رفتیم و بریم جلو، فرض کنیم فیل A7 نکنیم، مثلا B5 کنیم، اسب F1، مثلا چه میدونم A5 کنیم، اینجا سفید میتونه مثلا D4 کنه با زمان روی فیل، این تمپ میگیره از فیل، و اگه خب اشتباه کنه فیلو بره عقب، چنگال میزنیم، سوار میگیریم، باید اینجا مثلا اینو بزنه، سفیدم میزنه، سیاه هم حالا باید یا بکشه عقب یا اگه بزنه، اون وقت اتفاقی که میفته اینه که سیاه مرکز رو به سفید میده. حالا اینجا میتونست فیل B4 کنه، خیلی هم بد نبود واقعیتش، چون که یکم پیاده E4 زیر ضرب، همین دیگه میگم اصلا میایم G3 بعد D4 میکنیم که E4مون زیر ضرب نباشه. خلاصه این دلیل اینه که سیاه فیل B6 کرده توی این پوزیشن. من اگه سفید بودم، من اگه جای کاسپاروف بودم، اینجا اسبو میذاشتم C4. به نظرم این حرکت خوبه، چون که این فیل یا این فیلو میگیریم، یکیشونو میگیریم و برتری میگیریم. البته شاید فکر کرده که زیادم برتری زیادی نداره، شاید هم اینطوریه. خب کاسپاروف چیکار کرده؟ وزیر رو گذاشته E2، اینم حرکت خوبیه، اینم یه حرکت نمونه دیگه است. ببین وزیر رفتنش به E2، کلا توی E2 جای وزیرمون E2ه تو این ساختار ایتالیایی، جایی که میتونیم وزیرمون رو امن نگه داریم. خب وزیر E7، نمیدونم سیاه چرا به سر رو نمیزنه، حالا وزیر E7ش هم بد نیست. فیل C2، این حرکت خوبیه، یا باید اینو بازی میکرد یا باید از C4 رو بازی میکرد. چرا فیل C2 اینجا خوبه؟ دلیل داره، اینجا خیلی حرکت خوبیه. چرا؟ این کلن سفید توی خیلی از شاخه ها فیلشو میکشه عقب و نمیذاره این فیلو عوض بشه و بعدش میخواد بعد از D4 این فیلشو کم کم وارد بازی کنه. ولی اینجا یه دلیل دیگه داره. دلیل اصلیش اینه که فرض کنیم سفید اشتباه بازی کنه و اسبو بذاره F1، اون وقت سیاه میتونه خیلی راحت به سر رو بزنه، بعد وزیرشو بذاره E6. این بعد از وزیر E7 این اتفاق افتاد و حالا میتونه به B3 حمله کنه. آچمزی هم دیگه بدون آچمزی اسبو میتونه راحت برداره. مثلا اگرم B4 کنی میتونه اسبو بیاد H5. به نظر من سیاه بهتر اینجا، پس این باید مواظب می بود سفید. سیاه دیگه داره میزنه به سر و وزیرشو میذاره E6. به همین دلیل فیلو کشیده عقب آقای کاسپاروف، حرکت خیلی خوب.
C5 کرد و بد نیست به نظر من، بد نیست. G5 کلن داستان داره چی میشه، بزنیم یا نزنیم داستانه. اینجا میشه زد، ولی خب اینجوری میشه پوزیسیون مثل بازی قبلی میشه. این بار سفید میدونین همونطور که میبینین اسب F1 داره بیا توی G3 و E4 H5 داره، سیاه هم میتونه اسبشو برگرده به H8 بیاد D7 روخشو بیاره H8 بذاره H6. خیلی پوزیسیون شارپیه، یعنی تندوتیز، شارپ یعنی تندوتیز و باید دقیق بازی بشه. سفید میتونه ریسک نکنه، فیلو بذاره G3 و اسب F1 اسب E3 رو در دست اقدام داره. اگه این اسب برسه E3 خونه های D5 و F5 ضعیفن، G4 مثلا اسب H4 اسب H5 اسب F5. این فکر کنم بازی شده این پوزیسیون و سفید تونسته این بازی رو با یه وضعیت خیلی خوبی بتونه. حالا فکر کنم بررسی هم هست، بازی نشده. خلاصه این پوزیسیون هم میتونست اتفاق بیفته. میگم اگه میخواین بررسی ها رو داشته باشین، سه تا کامنت یادتون نره، اینا رو میتونین توی لیچس ببینین، خودتون عقب جلو بکنین. من زیاد نمیخوام وقت ویدیو طولانی بشه. A5 کرده، جرأتشو نداشته که اصلا G5 کنه و شما اگه جرأتشو نداشته باشی تو شطرنج به مشکل برمیخوری. کاسپاروف هم اسب اومده F1، رخ E8، اسب گذاشته E3. خب حالا دیگه کار خیلی سخت شد برای سیاه، چون که دیگه G5 هم نداره. G5 کنه این بار میزنه، این اسب اومده E3 یکم کار رو سخت‌تر کرده. سیاه اینجا دیگه تقریبا میشه گفت هیچ کاری نکرده دیگه، از این به بعد پوزیسیون رو خیلی بد بازی کرده. شاید اگه G5 نمی‌کنی خب A4 کن. ببینیم من لیچس رو یه لحظه ببینم چی پیشنهاد میده. همون G5 رو میگه، G5 اگه اینجا قربانی رو بدیم، میگم اینجا دیگه خیلی سخت شده، چون که سفید میتونه از طرح‌های مختلفی حتی طرح F4 بعدن استفاده کنه علیه این اسب، چون قلم نرفته، اسبش اومده E3، همون وزیر F3 و طرح‌های زیادی. سفید اینجا خیلی جبران داره و به همین دلیل ترسیده. شاید هم A4 میتونه حرکت بدی نباشه. A4 رو میتونه بازی کنه که هم حالا در آینده به فکر A3 باشه، هم جلوی طرح سفید رو میگیره. سیاه آمده چیکار کرده؟ G6 کرده و اینجا آقای کاسپاروف خیلی جالب بازی کرده، یه حرکت غیر معمول رو بازی کرده و فیلو گذاشته A4. این یه حرکت تاکتیکیه. ببینید ما الان این فیل A4 توی استراتژی سفید نبود، این فیل جاش اینجا نیست، ولی اینجا داره از ضعف پوزیسیون سیاه استفاده میکنه. ضعف چیه؟ الان باید از D5 رو دفاع کنه و خیلی سخته این کار، یعنی چون الان اگه سیاه مثلا یه کار اشتباه بازی کنه از D5 سفید میبره، یه تفاوت حداقل میگیره و سیاه مجبور شده رخش رو گذاشته F8. حالا ببینیم، باز هم مانورهای زیبا، اساتید بزرگ خیلی مانورهای زیبایی میده. اسب گذاشته D2، میخواد در آینده به F4 و وزیر F3 داره فکر میکنه که بیاد روی این آچمزی. این بار سیاه این G6 که بازی کرد خیلی داغون بود، یعنی آقا این چیه دیگه، اینو چرا بازی میکنه؟ آخه تو یا مردش باش G5 رو بازی کن یا A4 بازی کن دیگه، G6 چیه؟ تو پیاده آخه نمیفهمم واقعا. شاید خواسته شاه G7 کنه، آره میخواست شاه G7 کنه، ولی خب فرصت این کارا رو نداری. فیلو گذاشته A4، حالا رخ فش، حالا D2، حالا به شاه G7ش هم رسیده، ولی خب واقعیتش این فیل خیلی قوی شد، نمیفهمم من واقعا. خب من یه درخواستی هم همین الان برام اومده، برم سراغ بازی. بعد از D2 اسب B8، خب سیاه بالاخره خوب بازی کرد. وزیر F3، حالا مگه میتونی از D7 کنی؟ با فیل میکشه سرش، نمیتونی از D7 هم بازی کنی. شاه G7، این دنه مافکاد از D5 میزنه، با پیاده میزنه، مثل همون بازی که من بازی کردم. البته من اون بازی از این بازی ها یاد گرفتم دیگه، یعنی شما بازی نمونه ای میچینید فایدهش اینه، میفهمی یه جاهایی میتونی خونه D5 رو با پیاده بگیری، اسب رو بذاری تو E4. سیاه بالاخره دلش راضی شد، G5 رو بازی کرد. خیلی ملو بازی کرده سیاه، یعنی فکر کرده میشه با کاسپاروف اینجوری بازی کنی، نمیشه داداش، اینجوری نمیتونی بازی کنی. از D7 H4 خط شکن وارد میشود، فرمان میدیم به سربازام که برن و شاه حریف رو نابود کنه. G4 هم میکرد، وزیر رو میذاشتیم F5، بازم وضعیت خیلی بده. از C5 کرده، دستش در نکنه، گذاشته اینجا باز بشه، اومده حمله کرده به فیل مثلا، وزیر F5، فوق العاده، فوق العاده.
چرا جیتار نکردی؟ خب یکم بیشتر مقاومت کن مرد مؤمنی، چه جور بازی کردنی؟ اسب گذاشته 3-5 5 داده. بیا. تمام. ببین یه چیزی هم برای من بنویسین. تون دارن توضیح میدم واقعا نمیفهمم. مثلا الان شاید بعضیا بگن چرا فیلو نزد، ولی خب اگه فیلو بزنه خیلی پوزیسیون بد میشه. مثلا کمش اینه. اوکی سوار پس میگیم. من میخوام ویدیو خیلی طولانی نشه، ولی اگه فکر میکنیم باید یواشتر توضیح بدم حتما بهم بگید. H درجه وزیر F5 وارد میشه، مات در یک داره میکنه. رخ گذاشته G8 گفته این کیشو بگیر. شاه گذاشته F8 گفته این کیشم بگیر. رخ گذاشته G7 گفته میخوای اینو بزنی نوش جونت، فیل H4 و بالاخره این قطر بازم کار خودش رو کردیم. فیل اس در ده S6 شاه F1 فینیش، بازی فینیش شد. سیاه توی این بازی خیلی بد باخت. کاسپاروف حمله کنه به شاه دیگه اینطوریه، مگه میتونی از دستش در بری؟ سیاه باید خیلی جرأت بیشتری میداشت، مثل بازیکنان امروزی بازی میکرد. البته 1900 بوده، حریفش 2800، 900 تا فقط اختلاف ریتینگ دارن. بالاخره این اتفاقات هم میفته، ولی خب برای ما بازی خیلی خیلی جذاب و دیدنیه و میتونین از این بازی لذت کامل رو ببرین. این بازی رو چندین با برای خودتون بچینین، روی صفحه هم بچینین حتما، همینجوری فقط روی سایت و ویدیو اینا اکتفا نکنین، چندین بارم ویدیو رو ببینین. اونطوری باعث میشه که بهتر این چیزها رو جذب کنین. یه مدت که دیدین، مثلا 4-5 تا ویدیو رو دیدین، بذارین یه بار دیگه از اول ببینین که مرور بشه براتون. این مرور کردن هم خیلی مهمه توی شروع بازی، به خصوص مرور کردن خیلی مهمه. این بازی چه نکاتی داشت من خیلی سریع بگم. بازم طرح ایتالیایی جبران شد، یعنی چی؟ تکرار شد. بعد اتفاقی هم که توی این بازی افتاد، بازم این مانور فیل G5 فیل H4، شما توی بازیاتون اینو بازی کنین دیگه، یعنی مانور خوبیه و مقابل خیلی از حریفاتون میتونین نتیجه بگیرین. بعد طرح وزیری دو رو دیدیم، فهمیدیم که جای وزیر خونه ای دوه. بعد دیدیم که سفید اینجا از تعویض اجتناب کرد، اومد عقب. این خیلی مهم بود که نذاش سیاه بزنه بعد وزیری شیش کنه، حاکم وزیر رو رفع کنه. این خیلی مهم بود. اینجا دیگه من میگم سیاه باید G5 رو بازی میکرد و جرأت بازی کردن رو میداشت، ولی خب A5 کرد و بعدش هم A5ش رو دنبال نکرد. رخی 8 چیه؟ خب تو بیا A4 تو بازی کن، A5 میکنی بر رخی 8، معلومه که دیگه همینجوری داری بازی میکنی. و سفید اومد از طرح‌های تاکتیکی خودش استفاده کرد، بهره برداری کرد. H4 اینم خیلی مهمه، شکستن شاه. و دیگه بقیه‌ش هم پیس آف کیکه، یعنی خیلی ساده است، یه اصطلاح انگلیسیه. خب اینم از این بازی، امیدوارم که لذت برده باشین و برای من کامنت بذارین، لایک بکنین، با دوستانتون هم ویدیوها رو به اشتراک بذارین اگه خوشتون اومد. روز و روزگار خوبی رو داشته باشین. فعلا.